سلام، اینجا پادکست داستان و زبان با کریپتوکوش هست. پادکستی که ما سعی میکنیم هر چهارشنبه در میون یک داستان مالی رو یا یک اتفاقی که توی دنیای واقعی افتاده رو تعریف بکنیم، هم دانش مالیمون رو بالا ببریم و در کنارش زبان انگلیسی و سواد زبان انگلیسیمون هم رو بالا ببریم. با ما همراه باشید. ممنونم ازتون که این پادکست رو میشنوین. اسم این قسمت هست The Great Depression یا افسردگی عظیم. اتفاقی بسیار مهم و بزرگ در ابعادی خیلی وسیع که تو سال 1920 تا 1940 میلادی توی آمریکا اتفاق افتاد و نه تنها آمریکا بلکه کل جهان رو به نوعی درگیر کرد. طبعا این اتفاق جنبه‌های مختلفی داره، ابعاد متنوعی داره، چه اجتماعی، چه اقتصادی، چه فرهنگی، یه جوری همه چیز رو درگیر خودش کرد. به این معنی که حتی یک سقوط بزرگ تو بازارهای مالی هم اتفاق افتاد و طبعا همونطور که از اسمش پیداست یه افسردگی خیلی بزرگی هم به مردم وارد شد. ما میخوایم توی این قسمت بررسی بکنیم کلاً که این اتفاق چطور بود، همه جنبه‌هاشو، و قراره توی 3 قسمت این داستان منتشر بشه در چهارشنبه در میون، همونطور که روال عادی پادکستمون هست. کل داستان جوری شکل میگیره که با پایان جنگ جهانی اول آمریکا یکی از برنده هاست، یک نوع شعف و شادی توی مردم هست و رشد بسیار خوب بازار، و بعد از اون شکست بازار در اصل، و بعد از اون تبعاتی که به همراه خودش داره. توی قسمت اول به اینکه توی اون دوره اول چی گذشت و چی باعث شد که به اون مرحله برسه بازار و کلن اقتصاد آمریکا و شرایط اجتماعی آمریکا مورد بحث ما هست. توی قسمت دوم به اینکه چطور اون دقیقاً با جزئیات سقوط بزرگ اتفاق افتاد، و قسمت سوم و قسمت آخرش هم به تبعاتش میپردازیم. منبع ما کتابی است بسیار خوب به اسم The Great Crash 1929، سقوط بزرگ، سقوط عظیم، سال 1929، نوشته جان کنت گالبرث که فکر کنم حدود سال 1955 هم این کتاب منتشر شده. خب وارد داستانمون بشیم و ببینیم دقیقاً چطور این اتفاق افتاده و شکل گرفته و اصلا چی هستش. There was much that was good about the world of which Coolidge spoke. True, as liberal misanthropes have insisted, the rich were getting richer much faster than the poor were getting less poor. داستان ما اینطور شروع میشه که میگه دنیا کلا خیلی دنیای خوبی اون موقع، البته مخصوصا آمریکا. کولیج رئیس جمهور آمریکا بود اون موقع، که بنابراین کلا دنیا خیلی وضعش بهتر از اون چیزی بود که کولیج داشت اذعان میکرد. و همینطور این نکته خیلی جالبی که اشاره میکنه اینجا، rich were getting richer much faster than the poor were getting less poor. میگه آدم‌های پولدار داشتن خیلی سریعتر از آدم‌های فقیر پولدارتر میشدن به نحوی. یعنی رشد پول، رشد درآمد تو آدم‌های پولدار بیشتر بود تا آدم‌های فقیر. The farmers were unhappy and had been ever since the depression of 1920 to 1921, had cut farm prices sharply but left costs high. Black people in the South and white people in the Southern Appalachians continued to dwell in hopeless poverty. داستان اینه که درسته که داشت خیلی دنیا خوب میشد و خوب بود در اصل، اما مسئله‌ای که هست اینه که از افسردگی که تو سال 1920 تا 21 بود باعث شده بود این کشاورزها وضعیتشون هنوز خوب نباشه و بد باشه، چون هزینه‌های کلاً کشاورزی و اینها، مزرعه داری و اینها هنوز زیاد بود. و در ادامه هم همین رو میگه Black people in the South and white people in the Southern، کلاً چه سیاه پوست چه سفید پوست خیلی در فقر ناامیدانه زندگی میکردن، پاورتی هوپلس، پاورتی که هوپی نداشت توش. All this notwithstanding, the 20s in America were a good time. Production and employment were high and rising. Wages were not going up much, but prices were stable, although many people were still very poor.
more people were comfortably well off, well-to-do or rich than ever before. داستان اینه که این متن، البته اینو بگم تو پرانتز، متن نسبتا قدیمی هستش، 1955 گفتم. خاطر همین یه خورده کلمه‌های عجیب و اینا ممکنه ببینین، بعضی کلمه‌هاش ممکنه سخت باشه خورده، ولی در اصل کلمه‌هایی هستن که اونقدر چیز سختی نیستن. مثلا همین notwithstanding میشه یه جوری به معنی clearly، نمیدونم، بدون توجه به مثلا این چنین چیزی، یعنی جدا از، مثلا یه چنین شروع جمله‌ای رو احتمالاً شنیدین دیگه، according مثلا in spite of clearly، چنین چیزایی. میگه که کلاً قرن 20 آمریکا خیلی قرن خوبی بود، سال 1900 کلاً 1920 تا 40. البته 40 که افسردگی عظیم بود، همون 1920 منظورشه بیشتر. تولید و کار کلاً خیلی زیاد بود، هم اجناس خوب داشت تولید میشد، مردم میخریدن، همه استخدام بودن، همه کار داشتن و همینجوری هی داشت زیاد میشد. البته میگه حقوقشون، حقوق پایه حقوقشون اونقدر زیاد نمیشد، ولی حداقل قیمت ها ثابت بودن، چیزی که واقعا مهمه و ما خیلی کم دیدیمش. میگه اگرچه که مردم خیلی همچنان فقیر بودن، ولی میتونستن واقعا از پس خودشون بر بیان، یا حتی از قبل پولدارتر بودن. well off, well to do، این میبینین که کلن این معنی ها رو میده دیگه. میتونستن از پس خودشون بر بیان، well to do بودن، میتونستن یه جوری تقصیر رو از گردنشون باز کنن. rich than ever before، پولدارتر از قبل. Finally, American capitalism was undoubtedly in a lively phase. Between 1925 and 1929, the number of manufacturing establishments increased from 183,900 to 206,700. The value of their output rose from 60.8 billions to 68 billions. وضعیت بنابراین میبینید چقدر تولید خوبه دیگه. داره میگه که این کاپیتالیسم آمریکایی بدون شک اون موقع قشنگ خیلی زنده بود، داشت قشنگ یه جورایی سلطنت میکرد. از سال 1925 تا 29 هم این شرکت‌های تولیدی و اینا رشدهای خیلی بزرگی داشتن و درآمدهایی که داشتن هم همونطور گفت از 60 بیلیون به 68 بیلیون. The Federal Reserve Index of Industrial Production, which had averaged only 67 in 1921, had risen to 110 by July 1928, and it reached 126 in June 1929. بنابراین این هم میتونید یه جور ببینین که چجوری داشته یه جور شاخص صنعتیشون، تولید صنعتیشون، Index of Industrial Production که میانگینش حدود 67 بوده، فقط 2 برابر شده، رسیده به 110 فقط تا جولای 1928 و همینطور شد 126 توی جون 1929. In 1926 4,301,000 automobiles were produced. یعنی چی؟ یعنی سال 1926 بوده 4 میلیون دستگاه اتومبیل تولید شده و مردم میرفتن اینا رو میخریدن دیگه، بنابراین وضعشون خوب بوده. یعنی یه پولی داشتن که نه تنها خرج زندگیشون رو میدادن، بلکه میرفتن اتومبیل میخریدن، پول توی بازار سرمایه میذاشتن و اینها. 3 years later, in 1929, production had increased by over 1 million to 5 million. نه تنها اونقدر قبلش زیاد بود، بلکه الان حتی بیشتر هم شد. دوباره همینجوری میبینین هی داره میره روش. هی مردم پولشون بیشتر میشه، میتونن ماشین بخرن، میتونن دستگاه‌های مد روزو بخرن. نمیدونم اون موقع هم یه سری دستگاه اومده بوده مثل این که دیش واشر یا فکر کنم ظرفشور برقی بوده اگه اشتباه نکنم، یه چنین سبک چیزایی اومده بوده و مردم میتونستن راحت بخرن. A figure which compares very decently with the 5 million new car registration of the appellant year of 1953. Business earnings were rising rapidly and it was a good time to be in business. Indeed. میگه که خب طبعا داشتن درآمد این بیزینس ها همینجوری هی زیادتر می شدن و کلا زمان خوبی بود برای توی بیزینس بودن. یه جوری به لحن خودمونیش میشه واسه بیزینس کردن اوضاع خوبی بوده به نظر. خب بریم جلوتر. On that indispensable element of fact, men and women had proceeded to build a world of speculative make-believe.
یادتونه دقیقا تو قسمت قبل، قسمت اول پادکست، داشتیم از اتفاق جنون لاله یا تولیپ منیا حرف میزدیم، این واژه اسپکولاتیو رو بررسی کردیم. گاهن نیاز میشه که بعضی از قسمت‌ها رو گوش میکنین، ممکنه که برگردین قسمت قبلی رو نیاز باشه گوش کنین، چون یه اصطلاحاتی و چیزایی رو یاد میگیریم که خب ممکنه طبعا توی جملات مالی خوندن به دردمون بخوره. مثلا اینجا اسپکولاتیو رو توضیح دادیم کامل تو قسمت قبل که اصلا چی هست و این آزمون و خطای چطور اتفاق میفته. بنابراین میگه یک دنیای خیلی رویایی اسپکولاتیوی شده بوده. کلن چه مرد چه زن این دنیا رو به نحوی ساخته بودن. This is a world inhabited not by people who have to be persuaded to believe but by people who want an excuse to believe. جمله خیلی جمله عمیقیه. میگه که این دنیا دنیایی نبود که صرفاً آدم ها متقاعد شده باشن که این شکلی هست. این دنیای اسپکولاتیو میک بیلیوی که خودش میگه، دنیای رویایی که ازش اسم میبره، بلکه یه جورایی مردم خودشون دوست داشتن یه بهونه‌ای باشه که باور بکنن. طبعا منطقیه، ما وقتی یه چیزی منفی هست رو سعی میکنیم نبینیم و قسمت مثبتش رو نگاه بکنیم دیگه. عموما یعنی اینطورن. حالا یه سری هستن قطعا که فقط روی قسمت منفیش دارن تمرکز میکنن، ولی حالا عموم مردم دوست دارن قسمت خوبه رو ببینن دیگه، نیمه پر لیوان نگاه بکنن، چون خب قسمت منفیش براشون بدتره دیگه، چون ممکنه اتفاق بدی بیفته. میگن نه، قراره همیشه بره بالا، نه قراره خوب باشه، قراره نیست هیچ بس خود بکنه. Palpably, much of the unlovely train that thus changed hands was a repugnant the people who bought it as to the passer-by. کلمه های یه خورده عجیبی که میبینیم مالا همون ادبیات اون موقع است، پالپبلی و اینا. پالپبلی و خیلی احتمالاً هیچ کی نشنیده باشه، حالا اگه یکی شنیده یادم من بگم من پالپبلی رو شنیده بودم، ولی کلمه نسبتا عجیبیه. در ازاش میتونیم بنویسیم clearly، به وضوح، یا چنین چیزی، مثل probably مثلا، احتمالاً، ولی یه خورده کلمه منسوخیه. حالا به هر حال میگه این خونه ها، کلا این ملک ها، این چیزهایی که مردم داشتن میخریدن، این دارایی‌هایی که مردم انگار داشتن اتخاذ میکردن، اصلا براشون مهم نبوده، اصلا نمیدونستن، یعنی اهمیتی براشون نداشته که چقدر، چه محیطی داره، چه شکلیه، مثلا خونه چه جوریه. صرفا میخواستن بخرن که آقا بدن به نفر بعد گرونتر ما سودمونو بکنیم. The buyers did not expect to live on it. It was not easy to suppose that anyone ever would. میگه که اصلا حتی نمیشد در نظر گرفت که یک موقعی قراره که اونجا زندگی کنه، فقط میخریدن بفروشن گرونتر باشه، پول در بیارن. But these were academic considerations. The reality was that this dubious asset was gaining in value by the day and could be sold at a handsome profit in a fortnight. دقیقا همون اتفاق دیگه. اصلا براشون مهم نبود که چی میشه، اصلا کسی اهمیت نمیده که خونه چه جوریه، خواهیم گرونتر بفروشیم بره دیگه. It is another feature of the speculative mood that as time passes, the tendency to look beyond the simple fact of increasing values to the reasons on which it depends greatly diminishes. بنابراین میگه بعد از یک مدتی اینکه صرفاً قراره گرون بشه از بین میره این روایت و قراره یه جورایی به سقوط در نهایت بیانجامه. Through 1925, the pursuit of effortless riches brought people to Florida in satisfactorily increasing numbers. More land was subdivided each week. What was loosely called seashore became 5, 10, or 15 miles from the nearest brine. Suburbs became an astonishing distance from town. مسئله اینه که آقا وقتی تو میخوای بخری یه چیزی رو که گرونتر بفروشی، خیلی مهم نیست برات که حالا 10 مایل فاصله داره با شهر، نمیدونم 15 مایل فاصله داره تا اولین آبادی، صرفاً هر چیزی از اون اطراف داره گرون میشه دیگه. دقیقاً این هم همینو میگه. میگه سال 1925 یه سری آدم پولدار داشتن میومدن فلوریدا، مثل اینکه وضعیت خوب بوده، همجورشن زیاد میشدن و این زمین ها رو میخریدن که به قیمت گرونتری بفروشن. میگه اون نواحی بیرون از شهر، اون یه جوری آبادی‌های دور از شهر که نزدیکه، مثلا یه چیزی مثل کرج به تهران، البته کرج خوشی شهر شده، ولی حالا یه چنین فاصله‌ای شده، فاصله فوق‌العاده به شهر.
The congestion of traffic into the state became so severe that in the autumn of 1925, the railroads were forced to proclaim an embargo on less essential freight, which included building materials for developing the subdivisions. مسئله اینه که آقا اصلا داره یه جورایی میتره که شهر اصلا توانایی این حجم از حمل و نقل، دقیقاً congestion of traffic رو میگه اینجا، یعنی یه جورایی خفقان ترافیک، یه جوری گره خوردن ترافیک. مثلا اگر تو اتوبان همت تهران رفته باشین ساعت مثلا 4 عصر، congestion of traffic میشه گفت به اون. میگه انقدر زیاد بود که اصلا باید یه کارهای عجیب غریبی انجام میدادن، باید هی زمینای جدیدتری رو اختصاص میدادن، نمیدونم مواد بیشتری استفاده میکردن برای اینکه این ریل رود ها رو بسازن، یا راه آهن. ریل رود خیلی دقیقاً تحت لفظی ترجمه میشه، ریل رود، راه آهن. خب بعدش چی؟ Values rose wonderfully. Within 40 miles of Miami, inside lots sold at from $8,000 to $20,000. Waterfront lots brought from $15,000 to $25,000. And more or less bona fide seashore sites brought $20,000 to $75,000. However, in the spring of 1926, the supply of new buyers so essential to the reality of increasing prices began to fail. اتفاق چیه از این بالا؟ میگه قیمت ها توی اون اتفاق قبلی که داشتیم صحبت میکردیم، راه آهن جدید و نمیدونم ترافیک زیاد و خریدارای خیلی زیادی که بود، باعث شد یه جورایی کاهش پیدا کنه و تموم شه یه جورایی. و اینجا هم از قیمت‌های سرسام‌آور حرف میزنه. میگه 40 مایلی میامی یه جورایی قیمت‌ها همینجوری هی داشت هرچند میرفتیم جلوتر گرونتر هم میشد. و توی بهار 1926 دیگه کس جدیدی نبود، خریدار جدیدی نبود که بیاد بخره و این قیمت‌هایی که همینجوری میرفتن بالا یه جایی به انتهای خودشون رسیدن. This reluctance to concede that the end has come is also in accordance with the classic pattern. The end had come in Florida. مسئله اینه که این اتفاقی که داشت میافتاد یا این اتفاقی که داشت میافتاد و به نظر میومد که یه جورایی آخر داستانه، یه جورایی با اون الگو یا پترن کلاسیکی که ما داریم یه جورایی همخونی داشت. The end had come in Florida. یعنی دیگه این داستان توی فلوریدا به انتهاش رسیده بود. یعنی چی؟ یعنی اون خرید فروش های سرسام آوری که می‌خریدن فرداش گرونتر بفروشن به نوعی تموم شده بود. In 1925, bank clearings in Miami were $1,066 to $528,000. By 1928, they were down to $143,364,000. مسئله اینه که یه جورایی این پولی که باید صاف میکرده بانک کلیرینگ، یا یه جورایی میشه گفتش دت، یعنی یه جوری به عهده‌اش بوده بانک و باید این حساب رو صاف میکرده اونجا. کلن کسایی که مجموعه کسایی که باید صاف میکنن حسابشون رو از 1000 تا $500,000 بوده سال 1925، ولی 1928 رسیده به 143 میلیون دلار. قشنگ بازم اینجا میشه حباب رو حس کرد. The Florida boom was the first indication of the mood of the 20s and the conviction that God intended the American middle class to be rich. یه مسئله چیه؟ این اتفاق توی فلوریدا بوم، انفجاری که تو فلوریدا اتفاق افتاد، اولین نشونه اون فازی که توی کلن 20s بود نشون میده. یعنی 20s یعنی قرن 20 دیگه، یعنی سال 1900. And the conviction that God intended the American middle class to be rich. این اتفاق هم به نوعی تموم شد. یعنی این باور، این اعتقاد که آقا خدا خواسته طبقه وسط آمریکا همیشه پولدار بشن. Even as the Florida boom collapsed, the faith of Americans in quick, effortless enrichment in the stock market was becoming every day more evident. میگه آقا این اتفاقی که توی فلوریدا افتاد،
این بومی که این سقوط، این کلپسی که اتفاق افتاد توی فلوریدا حتی جلودار اون حرکت استاک مارکت نبود به نحوی دیگه. میگه که هر روز داشت یه جورایی قوی تر میشد. این که مردم آمریکایی اعتقاد داشتن به این که effortless, quick، خیلی سریع بدون تلاش میتونن به پول برسن توی بازار استاک مارکت. مورد مشابهش رو بازم احتمالاً شنیدین روایتش رو که آقا من 1 میلیارد پول گذاشتم تو بورس شد 4 میلیارد، جا نمونی. این همونه. In the last 6 months of 1924, the prices of securities began to rise, and the increase was continued and extended through 1925. مسئله اینه که میگه توی 6 ماه آخر سال 1924 قیمت سکیوریتی ها هی شروع کردن به رشد کردن. خب حالا مسئله اینه که سکیوریتی اصلا یعنی چی؟ سکیوریتی میتونه هر جای معنی مختلفی داشته باشه. تقریبا پرکاربردترین واژه مالی هست که به خیلی چیزا میگن. کلا به هر چیزی که قابل ترید کردن باشه، معامله کردن باشه، میگن سکیوریتی. مثلا فرض بکنین استاک مارکت یه سکیوریتیه، طلا میتونه یه سکیوریتی باشه. حالا ممکنه جا تا جا توی دنیا فرق بکنه، به این سری چیزا بگن سکیوریتی یا نگن، ولی در کل تعریف کلیش اینطور هست که به چیزایی که میشه معامله کردش میگن سکیوریتی. بنابراین میگه کلا قیمت سکیوریتی ها تو سال 1924 6 ماه آخرش همینجوری داشت زیاد میشد و این زیاد شدن هم همینجوری ادامه داشت و تا 1925 هم کشیده شد. Thus at the end of May 1924, the New York Times average of the prices of 25 industrial stocks was 106. By the end of the year it was 134. یه بود مثلا 30% افزایش دیگه. By December 31, 1925, it had gained very nearly another 50 points and stood at 181. سرعت رو می‌بینیم چه سرعتی داره قشنگ توی کمتر از 1 سال همینجوری 2 برابر 3 برابر. There were only a couple of months when values did not show a net gain. During 1926, there was something of a setback. خب مسئله اینه که بنابراین تا اینجا فهمیدیم هی همینجوری داره خیلی سرسام آور برخلاف روندی که قبلش داشته زیاد میشه. توی خیلی از بازارها این اتفاق رو ممکنه دیده باشین، یا اگر مثلا رکود اقتصادی 2008 رو یادتون باشه، یا اگر سنتون به 2008 میرسه که احتمالاً حسش هم کرده باشین، کلا میبینین که یهو قیمت خیلی چیزا میره بالا. 2008 هم اتفاق همین بود که قیمت خونه داشت همینجوری میرفت بالا، هاوزینگ مارکت بود دیگه به نحوی. و 2017 هم مثلا برای کریپتوکارنسی ها، رمزارزها، و حتی الان هم میشه یه جورایی گفتش برای رمزارزها که 2 برابر 3 برابر که هیچ 10 برابر هم خیلی هاشون شدن. و میگه در سال 1926 هم یه جورایی یه اصلاحی داشتیم، اما in 1927 the increase began in earnest. Day after day and month after month the price of stocks went up. بنابراین یه سقوط کوچیک و ادامه مسیر. در سال 1927 همچنان این صعود ادامه داشت، روزی پس از روز، ماهی پس از ماه. همینطور قیمت سهام میرفت بالا. The year 1927 is historic from another point of view in the lore of the stock market. According to a long accepted doctrine, it was in this year that seeds of the eventual disaster were sown. این سال 1927 بسیار سال مهمی بود. سال تاریخی بود از نظر یه جورایی بازار سهام، بازار استاک، بورس. و میگه که یه جورایی بذر این اتفاقی که در نهایت قرار بود بیفته اونجا کاشته شد. سید به معنی بذر، eventual به معنی غایی، نهایت، eventual disaster دیگه، یعنی اتفاقی که یک فاجعه‌ای که قرار بود در نهایت بیفته سون شد، کاشته شد. خب پس سال 1927 There were many indications by 1928 that this phase had come. Most obvious was the behavior of the market. While the winter months of 1928 were rather quiet,
Thereafter the market began to rise, not by slow, steady steps, but by great vaulting leaps. میگه که آقا سال 1928 تموم شد، یعنی یه جورایی البته شروع شد، سال 1927 تموم شد و شروع این اتفاق بود. حالا سال 1928 سال خیلی یه جورایی به اصطلاح عامیانش خرکی بود میشه گفت. ذره ذره قیمت ها زیاد نمیشد، همینجوری با قدم های بسیار بزرگ قیمت سهام افزایش پیدا میکرد، بورس افزایش پیدا میکرد. On occasion it also came down the same way only to recover and go higher again. میگه که یه گاهی هم یه موقعی اوکازیونی میومد پایین، ولی میومد پایین که در نهایت بیشتر بره بالا، دوباره بیشتر بره بالاتر. میگم باز هم اگر یک روند مثلا بورس رو دیده باشین، این روند هی میبینین داره تو تاریخ به نحوی تکرار میشه، بنابراین خیلی جای درس گرفتن داره. In June of 1928, the market retreated a parasang or two. In fact, the losses during in the first 3 weeks were almost as great as the March gains. میگه تو جون 1928 به نحوی این لاس ها، این سقوط ها، اگر واژه استاپ لاس رو شنیده باشین توی ترید کردن بهش میگن حد ضرر، بنابراین لاس هم ضرره. میگه که توی 3 هفته اول به اندازه کل سودهایی که مارچ داشته، ماه مارچ داشته، بزرگ بودن. گین و لاس متناقضن و میتونین اینجوری در نظر داشته باشین که در مقابل هم هستن. June 12, a day of particularly heavy losses, was a landmark. For a year or more, men of vision had been saying that the day might come when 5 million shares would be traded on the New York Stock Exchange. میگه که سال دقیقا همون 1928 هستیم هنوز، 12 جون، روزی که بسیاری ضرر کردن، بسیاری از سهام ها و مردم، و میگه که به اصطلاح روز مهمی بود. برای 1 سال یا بیشتر آدم هایی که یه جور دید بلند مدت داشتن میگفتن که آقا این خطرناکه ها، 5 میلیون شیرز، 5 میلیون سهم تو 1 روز زیاده برای اینکه توی استاک اکسچنج نیویورک ترید بشه. استاک اکسچنج همون بازار بورس نیویورک. The ticker fell nearly 2 hours behind the market. Radio dropped 23 points, and a New York paper began its accounts of the day's events. Wall Street's bull market collapsed yesterday with a detonation heard round the world. مسئله چیه؟ میگه که اون سقوطه به هر حال اتفاق افتاد دیگه. این البته سقوط اصلی نیست، این یه جورای سقوط کوچیکیه که قبل از اون لرزه اصلیه، اینو پیش لرزن به نحوی که توی حدود جون 12 جون این تیکره 2 ساعت عقبتر از بازار افتاد. تیکر میدونیم که به اون تابلوهایی که داره نشون میده قیمت یک سهامی چنده میگن تیکر دیگه، مثلا میگن تیکر طلا مثلا، یه چنین چیزی. 2 ساعت از بازار عقب بود، یعنی اینقدر داشتن سریع همه میفروختن که حتی تیکره نمیرسید بهش. Radio dropped 23 points and a New York paper began its accounts. و میگه که سرخط خبرها، بول مارکت وال استریت، بول مارکت یا همون روند سعودی، بول مارکت بهش میگن بازار سعودی، اینا سیکل هاست دیگه، بازار سعودی وال استریت دیروز سقوط کرد. خب پس یه لرزه های اتفاق افتاده. حالا اتفاق مهمی که بعد از این اتفاقات توی بازار، این پیش لرزه هایی که افتاد میفته چیه؟ آقای هربرت هووره. هربرت هوور رئیس جمهور آمریکاست که میاد سر کار و با خیلی جالبه این جمله که prosperity is in the corner، یعنی سعادت، خوشبختی، پولدار بودن همین گوشه است، همینجا میتونیم بهش برسیم. حالا جالب یه مصاحبه‌ای بود یاروی میگفتش که آقا کدوم گوشه؟ ما که ندیدیم، کجا رو میگی؟
Hoover was elected in a landslide. میگه هوور توی اوضاع بدی منتخب مردم شد، رئیس جمهور شد. لندسلاید بود، جورایی ریزش بود، همه اوضاع ریزشی بود. The news of his election, so far from causing a panic, set off the greatest increase in buying to date. بازار قشنگ همراه با جنون رو میبینین، اصلا یه جورایی افسار گسیخته است، معنی نداره براش شرایط. میگه حتی این خبر الکشن که اومد، این خبر انتخابات که اومد، الکشن به معنی انتخابات، نتیجهش که در اومد، نه تنها مردم نترسیدن، پنیک نکردن، بلکه یکی از بزرگترین سود در کلن خریدن اتفاق افتاد، یا به نحوی بزرگترین افزایش خرید تا به اون روز. On November 7, the day after the election, there was a victory boom and the market leaders climbed 5 to 15 points. روز 7 نوامبر، دقیقاً روز بعدی که آقای هوبر رئیس جمهور شد، یه ویکتوری بوم اتفاق افتاد. ویکتوری به معنی پیروزیه و بوم هم که میدونیم، میگن از اسمش معلومه دیگه، بوم، منفجر شدن، یک انفجار خوشحالی، انفجار پیروزی. And the market leaders climbed 5 to 15 points. یعنی کلن اون کسایی که سردمدار بازار بودن، اون سهام ها از 5 تا 15 پوینت جلو زدن به نحوی، یعنی اضافه شد بهشون. بنابراین شروع کردن همینجوری باز به رکورد تاریخی زدن و تاریخی زدن همینجور. People were swarming to buy stocks on margin. In other words, to have the increase in price without the costs of ownership. اینجا مسئله مارجین میاد وسط. مارجین هم از اون واژه‌های مهم دنیای مالیه. یکی از ابزار مهمی که توی کلن بازار اقتصاد و بازار مالی هست اینه که شما میتونین با پولی که ندارین یه جورایی یه چیزی رو بخرین، قرض بگیرین و اون کاری که میخواین رو انجام بدین. این اتفاق زیاد میفته دیگه. وام مثلا یه خورده پول میذاری ولی در ازاش مثلا وام بزرگی میگیری. خب طبعا الان میتونی حدس بزنین که بعدش قرار چی بشه دیگه. خب یه سری آدم وقتی سقوط بزرگ میکنه نمیتونن وام بدن، بنابراین یه مردم داشتن میریختن و این استاک ها رو با پول قرض و قوله میخریدن، روی مارجین میخریدن. به زبان دیگر in other words to have the increase in price without the cost of ownership. حتی این پولی که نداشتن رو داشتن یه جوری باعث افزایش قیمت سهام های بورس میشدن. However, there were many ways of making money in 1928. میگه که اما حالا به هر حال، however، در هر صورت راه‌های زیادی کلا وجود داشت سال 1928 برای پول در آوردن، مانی میک کردن. Never had there been a better time to get rich and people knew it. 1928 indeed was the last year in which Americans were buoyant, uninhibited and utterly happy. It wasn't that 1928 was too good to last. It was only that it didn't last. خیلی جمله جالبیه این که سال 1928 کلا راه پول درآوردن زیاد بود، ولی البته خب هیچ وقت انقدر ساده نبود که سریع پول دار بشن مردم و مردم هم میدونستن یه جورایی. سال 1928 به نحوی سالی بود که آمریکایی‌ها اصلا به نحو عجیبی خوشحال بودن، اصلا براشون مهم نبود چیزی دیگه. utterly happy. میگه سال 1928 نبودش که انگار خیلی خوب باشه که نتونه باقی بمونه. این بود که it was only that it didn't last. اصلا پایدار نمونه اتفاق. و اگر یه خورده راجع به Great Depression بدونین، حالا من سعی کنم تا اینجا نگم، ولی اون سقوط اصلی سال 1929 هست و 1928 یه جورایی آخر اون خوشحالی آمریکایی هاست. قشنگ میبینیم به خوشحالی تمام رسیدن. وقتی همه خوشحالن که میگن وای قراره 3 برابر بشه، قراره همینجوری بره بالا، قراره خیلی خوب بشه، اونجاست که that it didn't last. اونجایی که دیگه پایدار نبود. Some of those in positions of authority wanted the boom to continue. They were making money out of it, and they may have had an
intimation of the personal disaster which awaited them when the boom came to an end. میگه که خب الان این سوال رو پرسیدیم که آقا دولت داشت چی کار میکرد، این سازمان ها داشتن چی کار میکردن. میگه یه جورایی این خود این اتوریتی های بالا دست دوست داشتن این بومه ادامه داشته باشه. چرا؟ چون داشتن پول ازش در میوردن. They were making money out of it. And they may have had an intimation of the personal disaster which awaited them when the boom came to an end. و مقصر بودن به نحوی توی این اتفاق، یه جورایی به تأخیر انداخته بودنش. President Coolidge neither knew nor cared what was going on. واقعا این جمله خنده داره. میگه اصلا کولیج براش مهم نبود کلا این اتفاقا، کلا این سازمان‌ها داشتن چه جوری کار می‌کردن. A few days before leaving office in 1929, he cheerily observed that things were absolutely sound and that stocks were cheap at current prices. میگه که این رئیس جمهور کولیج اصلا نه میدونست نه براش مهم بودش که چه اتفاقی داشت میافتاد. چند روز قبل از ترک کردن دفترش، ترک کردن ریاست جمهوری، مقام ریاست جمهوری سال 1929، اصلا خوشحال بود که آقا همه چیز درست داره کار میکنه. ساوند، این کلمه ساوند رو به معنی صدا هست ولی به معنی صحت داشتن، صادق بودن، درست بودن، کار درست بودن، اینا هم شنیده میشه و به کار برده میشه. And that stocks were cheap at current prices. یعنی اصلا این جمله خنده داره. میگه اصلا قیمت استاک روی این قیمتایی که الان هست، قیمت سهام حتی ارزون این قیمتا. ببینین یارو چقدر یه جورایی پرت بود از داستان. وقتی رئیس جمهور مملکت اینجوری باشه چه انتظاری میشه از بقیه داشت. In the accepted history of these times, the Federal Reserve authorities are held to be not so much unaware or unwilling as impotent. They would have liked to stop the boom, but they lacked the means. میگه که آقا حالا ما اینو بحث کردیم که اوکی داشتن اینا پول در می آوردن، داشتن درآمد میرفت تو جیبشون کلا، ولی یه جورایی اینا هم اینطور نبود که آگاه نباشن یا نخوان که پایان بدن بهش در نهایت. بیشتر یه جورایی دستشون بسته بود، ایمپوتنت بودن. They would have liked to stop the boom. دوست داشتن بوم رو کلا متوقف بکنن. But they lacked the means. ولی ابزارشو نداشتن دیگه. مین هم خیلی جالبه. توی انگلیسی کلا یه سری کلمه ها رو میبینین که اصلا یه معنی‌های کاملا مختلفی داره. مین مثلا به معنی دادن میتونه باشه به عنوان فعل. بعد خود مین دوباره میتونه به معنی، اگر اسم استفاده بشه، معنی مثلا آدم پررو باشه، آدم بیادب باشه. مینز ولی وقتی میگن به معنی ابزاره. بنابراین فهمیدیم که آقا اینطور نبود که دوست نداشته باشن، هیچی نداشتن، هیچ کاری نمیتونستن بکنن اصلا. In fact, the Federal Reserve was helpless only because it wanted to be. هی میره جلوتر قشنگ یه سری قسمت ها رو یه جورایی رو میکنه. میگه در حقیقت حالا اینطور هم نبود که ناچار باشه و کمکی نداشته باشه، ولی یه جورایی خودش هم میخواست که یه جورایی کمک نشه بهش. یعنی چی؟ حالا میگه Had it been determined to do something, it could, for example, have asked Congress for authority to halt trading on margin by granting the board the power to set margin requirements. یا آقا مثلا میتونست بیاد بگه به کنگره‌ای که آمریکا داشت، بگه آقا شما این ترید رو، معامله رو روی اون قرض و قوله‌هایی که مردم میگرفتن که سهام بخرن رو مارجین، ترید های روی مارجین رو متوقف بکنین مثلا. حالا کلن هم نه، بیان یه سری شرایط بذارین براش، ریکوایرمنت بذارین، شرایط بذارین بگین آقا دیگه هر کسی مثلا یه خورده قرض گرفت نیاد سهام بخره. اینا میتونست چه این کاری بکنه دیگه. راست میگه دیگه، نه چرا این کار نکرد؟ The very effectiveness of such a measure was the problem. Of all the weapons in the Federal Reserve arsenal, words were the most unpredictable in their consequences. Their effect might be sudden and terrible. میگه که این کلمه هایی که اینا استفاده میکردن، کلا این خبرهایی که اینا میدادن و کلا یک روایت هایی که به مردم میکردن، اعلامی هایی که میدادن، کلا خیلی اتفاق خطرناکی بود. چرا؟
یه چیز اصلا معلوم نبود، پیش بینی نمیشد کرد که این اتفاقات چی بوده. unpredictable بودن. predict میدونی یعنی پیش بینی کردن، predictable یعنی قابل پیش بینی، unpredictable یعنی غیر قابل پیش بینی. in their consequences یعنی consequences یعنی در ادامه اتفاقات، سلسله مراتبی که اتفاق میفته اصلا نمیشه حدس بزنید داره چه اتفاق میفته. یه کسی یه چیزی میگفت، یه اتفاق بدی میافتاد، یه اتفاق ناگهانی، sudden, terrible. Yet the boom was continuing. و همچنان بوم ادامه میداد. منطقیه خب وقتی هیچ کاری نکنن اینها و باشه اینقدر میره بالا تا یه روزی خودش منفجر بشه اون حباب. Soon it was too much. On Monday, March 25, the first market day following the unseemly Saturday meeting, the tension became unbearable. مثل این که مارچ 25 مارچ داره اوضاع بد میشه. اولین روز بازار به نظر اوضاع خیلی خوب نمیاد، اصلا یه تنش زیادی هست. تنشن میبینی چقدر با تنش هم معنیه. On the next day, Tuesday, March 26, everything was much worse. نه تنها اونجا بد بود بلکه بدتر هم شد. حالا این ادامهشو اینجا هم میتونی ببینی، نوشته که 10 تا 12 پوینت سقوط کرد. البته اگر دارین ویدیو پادکست رو میبینین یا اینکه دارین گوش میدین میتونین هر دوشو طبعا استفاده بکنین. اگر هم ویدیو رو ندیدین و دارین گوش میدین من توصیه میکنم ویدیو رو ببینین، چون من دارم از روی متن پیش میرم و میتونین اونجا تثبیت بکنین یادگیریتون رو. ادامه بدیم حالا. On the next day, Tuesday, March 26, everything was much worse. The Federal Reserve Board was still maintaining its by now demoralizing silence. آقا این سکوت عجیبشون داشت اصلا دیوونه میکرد منو. A wave of fear swept in the market. یک لایه از ترس، یک موجی از ترس توی بازار افتاد. More people decided to sell and they sold in astonishing volume. و فروختند به حجم دیوانه‌واری، حیرت آوری. astonishing حجم خیلی زیادی از سهام معامله شد. March 26 1929 could have been the end. Money could have remained tight. The authorities might have remained firm in their intention to keep it so. The panic might have continued. مسئله اینه که آقا تموم نمیشه، این کرش تموم نمیشه، نمیاد کرش اصلی. میگه سال همون 1929 26 مارچ میتونست پایان باشه، میتونست تموم شمه چی، ولی ادامه داشت. اما ادامه داشت و ادامه داشت. خب این قسمت ما به پایان رسید تا شروع دقیقاً اون رکود عجیب و غریبی که اون روزی که منتظریم که توی قسمت قرار راجبش بحث بکنیم و بعدش هم طبعاً وقایعی که بعدش افتاد که خیلی مهمه و خیلی تلخ و ترسناک و افتضاح بود به نحوی. امیدوارم که این پادکست رو به دوستاتون معرفی بکنین. هر چهارشنبه در میون ما یه اپیزود منتشر میکنیم و این هم قسمت اول افسردگی عظیم بود که توی آمریکا اتفاق افتاد از 3 قسمتی که قرار منتشر بشه. حتما ویدیو پادکست رو ببینین از توی یوتیوب کریپتوکوش، خیلی بهتون کمک میکنه. اینکه با متن یه جوری خوب بگیرین و آشنا بشین خیلی مهمه و بارها میتونین گوش بدین. هم به نظرم جذاب از نظر داستانی و هم این کتاب خوبه، اگر حالا زبان نسبتاً خوبی دارین میتونین بخونین و من حتما توصیه میکنم که از بهترین کتاب هایی است که در این زمینه نوشته شده. و تا قسمت بعدی که دقیقاً اتفاق عظیم و اون سقوط بزرگ رو بحث بکنیم مراقب خودتون باشین. ممنونم از اینکه پادکست کریپتوکوش رو دنبال میکنین. فعلا.